بازی‌های بیرحم سریال اسکوید گیم این سوال اساسی رو برای ما به وجود میارن که آیا واقعا انسان ته وجودش همچین موجود وحشیه؟ آیا فقط وقتی کار به بقا میرسه اینطوریه؟ پس چرا بازیکن‌ها بعد از تموم شدن بازی‌ها که دیگه مسئله سر بقا نیست رأی به ادامه بازی میدن؟ زمان توی انتخاب‌های اخلاقی چه تأثیری داره؟ چرا کاراکتر اصلی وقتی میتونه به این بازی‌ها خاتمه بده این کار رو نمی‌کنه؟ مگه اون مخالف ادامه این بازی‌ها نیست؟ از اینها که بگذریم، فصل سوم نسبت به 2 فصل قبلی چطور عمل کرده؟ توی این ویدیو میخوام به این سوالات جواب بدم. سلام، به کانال سینمازیس خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردین. فصل سوم اسکوید گیم به نسبت 2 فصل قبل خشونتی به مراتب بیشتر داره. فصلی که حاصل یک نگاه تیره و بدبینانه نسبت به انسان. به نسبت فصل دوم که توی اون بیشتر شاهد دیالوگ هایی برای انتخابات، رأیگیری و اعتماد آدم ها به همدیگه بودیم، توی این فصل بیشتر شاهد هیجان بازی ها و نتایج مخرب جامعه ای هستیم که توی اون نمیشه به کسی اعتماد کرد. نمیدونم نظر شما چیه؟ فصل 1، 2 یا 3؟ همین الان نظرتون رو کامنت کنین. فصل 3 تا بازی جدید برای ما رو کرد که هیجان هر ستاش خیلی بالا بود. اما سوال اینجاست که چرا این بازی ها انتخاب شدن؟ این بازی ها هر کدوم نشونه چه چیزی هستن؟ بازی اول قایم باشک یا قایم موشک توی فضای انجام میشه، پر از راهروهای کوتاه و درهایی به اتاقهای تو در تو. آبی ها باید از بین این درها و راهروها در خروجی رو پیدا کنن قبل از اینکه دست یکی از قرمزها به اونها برسه. قرمزها بر میگردن به دوره‌ای که انسان شکارچی بوده. باید شکار کنن تا نجات پیدا کنن. سریال در کل در نقد جامعه سرمایه‌داری ساخته شده که توی اون یه عده پولدار کسانی که مشکل مالی دارن رو تشویق میکنن توی بازی‌های مرگبار شرکت کنن و پول زیادی ببرن و این بین موجب تفریح اونها هم بشن. سریال با طراحی این بازی قایم باشک داره به ما میگه چطور ما فقط در ظاهر پیشرفت کردیم و در باطن همون انسانهای شکارچی هستیم. شکارچی ها سرمایه دارها هستن. حالا اینجا سرمایه میتونه یه چاقو باشه. اون همه در برای فرار و مخفی شدن هم یه جورایی مثل این انتخابهای ظاهری هستن که شهروندهای نظام سرمایه داری فکر میکنن دارن، اما در اصل خیلی از اونها توی همون اتاقها کشته میشن. به نوعی سریال داره میگه که آزادی توی نظام بازار آزاد بیشتر یک توهمه و این همه تنوع در انتخاب‌ها بیشتر موجب سردرگمی آدم‌ها میشه و در نهایت نجات بخششون نیست. بازی بعدی همون شمعگل پروانه خودمونه. این پل باریک که فقط یه نفر میتونه از روش رد بشه، در حالی که دائم باید از روی تناب مشکلات بپره، باعث میشه کسی نتونه به دیگری کمک کنه. کنایه‌ای به تنهایی انسان مدرن که دیگه مثل انسان سنتی نیست که تحت پرچم یک خانواده فعالیت داشت و قبیله یا خانواده از اون حمایت میکرد. نگاهی بدبینانه به فردیت که یکی از ارمغان‌های مهم تفکر مدرنه. بازی سوم هم سکوهاییه که ظاهرشون به شدت یادآور نمودارهای مالی و آماریه. هر 3 سکو ارتفاع بلند اما برابر دارن. توی بازی که هیچ برابری در اون به چشم نمیخوره، این ستونها کنایه‌ای هستن به جامعه‌ای که اقتصاد همه چیز اون رو تشکیل میده و آدم‌ها چیزی جز اعداد نیستن. اینجا هم هر فرد صرفاً یک عدده. نشون میده توی این نظام سرمایه‌داری چطور برای برد زیاد یک نفر باید عده زیادی قربانی بشن. حالا بریم بررسی کنیم که چطور گردانندگان بازی همچین ریسکی کردن که قبل از هر بازی برای ادامه انتخابات برگزار کنن. بعد از بازی اول که همه دیدن با چه قتل عامی مواجهن، ممکنه رأی به عدم ادامه بازی ها بدن و بازی ها همینجا تموم بشه و اون همه هزینه و وقتی که گذاشتن همه به هدر بره. اما در واقعیت اینطور نیست. عده زیادی به ادامه بازی ها رأی مثبت میدن و بعد از هر بازی اتفاقا به تعداد این افراد موافق اضافه میشه. چرا؟ به نظرم خیلی ساده سازیه بگیم به خاطر اینکه انسان ذاتاً طمع داره.
نه، خیلی پیچیده تر از این حرف هست. نکته اول، بعد از تموم شدن بازی اول عده‌ای که زنده از بازی اومدن بیرون، چون برای این بازی هزینه تا پای جان گذاشتن، ترک این بازی ها با اون پول کم براشون شکست مطلق قلمداد میشه. تا دم مرگ رفتن و اگه این بازی ها تموم بشه باید دوباره با پولی که کفاف قرض هاشون رو هم نمیده برگردن به همون زندگی سگی. پس ریسک میکنن تا حداقل با پول زیاد از این بازی ها بیرون برن. نکته دوم، اونها که موافق بازی ها هستن شروع به تبلیغ شجاعت و ثروت میکنن و از اینها ارزش میسازن. پس عده‌ای از ترس این که از چشم این افراد که کاریزماتیک هم هستن بیفتن، رأی مثبت به بازی ها میدن. نکته سوم، بعد از چند بازی دیگه هویت این آدم ها تغییر کرده. اینا دیگه مردم یا شهروند نیستن، بلکه بازی کنن. یه تعریف جدید از خودشون دارن و ترجیح میدن این هویت رو از دست ندن، چون از هویت قبلیشون خیری ندیدن. نکته چهارم، به نسبت زندگی بیرونی که معلوم نیست هدف توش چیه و چطور میشه به اون هدف رسید، همین که اینها توی این بازی‌ها یه هدف مشخص دارن، بهشون این بازی‌ها حس بهتری میده. یعنی اینها افرادی هستن که توی زندگی بیرونی نتونستن ارزش‌هایی بسازن که مختص خودشون باشه، برای همین حاضرن 1 ساعت فشار جانی و روانی بازی رو تحمل کنن، اما احساس کنن توی زندگیشون کاری کردن. گردانندگان بازی به خوبی از اینها خبر داشتن که اون انتخابات رو گذاشتن. مطمئن بودن در هر صورت این بازی ها ادامه پیدا میکنه تا به بازی آخر برسه. این سریال به نوعی یک آزمایش تجربیه در مورد انتخاب‌های اخلاقی توی شرایط سخت. مشخصاً این بازی‌ها بازی بقا هستن، یا میبری و زنده میمونی یا میبازی و میمیری. توی این شرایط چطور مرزهای اخلاقی که برای خودمون ساختیم جواب میدن؟ حالا بریم به شب قبل از بازی آخر، به این صحنه. 456 یک چاقو از میزبان بازی میگیره که همه رو بکشه و خودش و بچه رو نجات بده. با 2 نفر نمیشه بازی بعد رو انجام داد. 456 چاقو رو زیر گلوی اولین نفر میذاره، اما از این کار میگذره. میزبان که خودش رو جای اون میگذاره، این کار رو بی‌معطلی انجام میده، با این استدلال که من نکشم دیگران میکشن. 456 هم این قضیه رو میدونه، اما ترجیح میده عنصر زمان رو از تصمیمش حذف نکنه. اون توی یک تأمل اخلاقی میگه من الان میتونم بازی رو متوقف کنم، اما برای این کار باید همه کشته بشن. شاید فردا بازی ها تموم بشه و 1 نفر بیشتر زنده موند. فکر الانش رو عقب میندازه تا شاید سرنوشت بهتری در انتظار خودش و دیگران باشه. همین عنصر زمان، همین سپردن خودت به جریان، انگار راه حلی هست که 456 پیشنهاد میده. برخلاف بقیه که طبق شهودهای لحظه‌ای برای خشونت بیشتر عمل میکنن تا از مرگ نجات پیدا کنن، کاراکتر اصلی فکرهای لحظه‌ای رو عقب میندازه تا شاید فرصت برای یک تأمل اخلاقی به وجود بیاد. حالا اینکه در پایان باز هم همه کشته میشن و علاوه بر اون خود 456 هم قربانی تصمیمش میشه، برای 456 نتیجه بهتری هست، چرا که اون افراد به دست اون کشته نشدن، بلکه در نتیجه انتخاب خودشون کشته شدن. این نتیجه تا حد زیادی بر اثر یک نگاه بدبینانه نسبت به ذات انسانه. اکثر این آدم ها حتی از دیدن یک نوزاد تازه متولد شده به شفقت نمیاد، من میخوان یک بچه 1 روزه رو بکشن. خب بخشی از این مسئله به خاطر بازی های مرگبار و قواعد و قوانینی که بازیگردان ها گذاشتن قابل باور. ببینین تو این فضا قوانین متفاوتن و دیگر اون قاعده های اخلاقی که بیرون از جهان این بازی ها کار میکردن به حال تعلیق در میاد. ارزش هایی که آدم ها توی دنیای بیرونی داشتن انگار اینجا ناکارآمده. اما فضیلت اخلاقی پیش عده‌ای کم هنوز یک زیبایی معنوی به حساب میاد، چرا که میدونم به فرض اینکه
تو این بازی ها برنده بشن و از اینجا زنده برن بیرون، باز برمیگردن به دنیایی که همه این کارهایی که اینجا کردن ضد ارزش به حساب میاد. اونها زندگی با این همه بار گناه رو نمیخوان، ترجیح میدن با روانی آسوده از این بازی ها بیرون برن، یا با مرگ یا با نجات دادن جون یک نفر زنده از اینجا خارج بشن. کلا این فصل به خاطر اینکه هیجان بیشتری رو به مخاطبش بده و کمبودی که توی فصل 2 داشت رو جبران بکنه، فرصت کمتری داشته برای شخصیت پردازی و دادن لایه‌های عمیق‌تر به کاراکترهاش. یه بدبینی افراطی هم به ذات انسان هم به نظام سرمایه‌داری داشته که پهلو میزنه به نگاه چپ‌های افراطی، اینکه انسان کلاً وحشیه و باید کلاً رقابت رو از بین انسان‌ها از بین برد تا انسان سر به راه بشه. اما چون این چیزی واقعاً ممکنه، من توی ویدئویی که برای فصل دوم این سریال داشتم به این سوال جواب دادم. نظر شما چیه؟ بیاین تو قسمت کامنت ها با هم دیگه گفتگو کنیم. از اینکه این ویدئو رو تماشا کردید خیلی ممنونم. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.